یک کسی به پیغمبر گفت یا رسول الله مثل چی کار میکنم، جون میکنم، پول میاد تو دستم اما برکت نداره، چی کار کنم زحمتم کم بشه برکت زندگیم زیاد بشه، چی کار بکنم؟ خیلی خسته میشم، پدرم در میاد اما همیشه هشتم گروه نوهمه. پیغمبر اکرم یه نگاه بهش کرد، فرمود که به جوانم اخلاقت با زن و بچت بد. که آره یه تنده. فرمود اگر میخوای خدا برکت به زندگیت بده با زن و بچت خوش اخلاق. به قرآن دعای زن و بچه به آدم آبرو میده. قرآن میگه وقتی اخلاقت با زن و بچت درست کردی خدا قلبتو نورانی میکنه. قلبت که نورانی شد برکات تو زندگیت وارد میشه. نگذارید قلبتون سیاه